قول مولانا به شمس توی اون کتابی سخت، دقیقاً اون جاییه که نور به تو میتابه. دنبالم بیا این داستان رو برسیم به ته، واسه آدم یه جای دلت بوده تنگ. ما آدما نمیدونیم قدر داشتامونو، تو گرما میکنیم عوض زمستون سخت. ما آدما هم وصل جبریم هم که اختیاریم، طالب مدالیم ولی خب گرم اعتیادیم. جیبامون پر پوله ولی فقر زنی داریم، نه اراده آهنی داریم نه وصل اشتیاقیم. هممون تو زندگیمون یه فصل زشتی داریم، هممون رو بدنمون یه زخم عشقی داریم. اینو یادت باشه یه روز من این رپر ایرانی میشم، تتو رو بدن رپرای امریکایی. نصیحتم اینه بهت که حرف نزن بی حرکت، این حرفا رو با سلولای بدنم میفهمم. جا موندن اونا که از صدف میترسن، الان در کونن اونا که مسخرم میکردن. من عاشق سربازیم که هر سوله، نه اون که رفته حج عمره یا که سر به مهره. یه وقت عالی میشه با عشق تا طعم املت، باید با قلبت بدوی سمت فتح قله. پس جون حاجی بنزا کنار قرقراتو، بزن تو صورت مشکل تن بوکسورا مشرفی. تو میتونی پاشی بدوی برسی، افسرده باشی بگیری از دکترا قرص. خاطراتم نمونم پیشم، میمونم تبدیل به همونم میشم. گذشت و باز هم و رنگیم، آدم ها رد میشن و ارومم میرن. نه غمگینم نه در میرم، فقط صدام ثانیه آمدن میرن. جنگا رو فراموش کردن، دیگه تورگی شدن و در آغوش رفتن. تبدیل به پرچمش کردن اون نیزه هایی که سر و روش رفتن. جنگل و دفترش کردن، اونقدر که ننوشتن جمعش کردن. جماعتی توی صف نشستن بگم برا ما بوده زب درش کمتر. پای من برا منقلش کردن، رفیقای صمیمی رو هم برش کردن. درست نشده سر روش رفتن، برا همین بالامو پرپرش کردن. دیجی حمید خارج. آغاز قصه تلخ این بیماری همیشه مثل صحنه توی صورتمه. اینکه زندگی جنگه و بگی به چنگ اگه جایی رو میخوای، قدرت اگه فردایی رو میخوای. قصه درد مشترک تموم ترکای جامعه، واسه نگاهی که انقدر کده رو تر. پیش یعنی بالا پس یعنی زیر، نقطه زندگی تو شوهر بازی قدرت. آواز نداره زبون لکنت، بیا پیک بزنیم با جرأت. انو باید دارم صحبت، چند سالی است که با غم میخونم. اونا که منو دنبال کردن میدونن روزای کمی بود که رنگی بودن. زخمی شدم وقتی جنگ پیش اومد. چقدر انسانی بود از هر شکل، یا هرچی تنت داری یا کفشت برسه تو دستت حقت. حتی وقتی میگن نمیتونه شهرستانی. رپ کردم واسه هدف بهترم، درجه یکم رو درجه یک ترم. این واسه اونا که نسخ شعرم، ادبیات بی ادب شعر بلد. همه گندات تو نول سرم شدن وقتی کوبیدم قلم زنده و تو هیپ هاپ. زمان گفت میرم، منم فقط نوشتم. داداش قدیمی دمدمی مزاج، من همونم که همه یه روز کف زدیم براش. که وضع خوبم رو مرامم تأثیری نداشت، با تن لطا پار منو میکنم تلاش. که من لای تیقه های پرگار شدم، این به زندگی منو باید سلبار کنم. اینجا دستای خونی تو متنا بدی نیست، دنیا رقص اصل هست و اصلا برادری نیست. زن تو آدم ها برابری نیست، نه داشی مال من نیست. دنیای پر بود پر تندیز، قله میشه یه روز جد زنگریز. افسانه میشه یه روز زد جنگیز. من اهل جای دیگم، خداشونو دیدم، محبتی توش بود که درد شد تو سینم. من همون ساقشونم و جسیبشونو چیدم، تا آدم در باقشونم. اسکاله چی میگم، آموزش آزمون بود تو این چرخ و چرخه. که داستان بقا داره رو همین میچرخه. یه پرانتز باز بزن لای کل حرفات، که شاید یه روز نفهمی یا عوض بشه رنگت. به مشتری دادن و جیمار بخوره، به شکمای گشتش کارت بخوره. که ندیدیم جز تخیده کار بکنه، فقط بلده رو دوش ماها پارک بکنه. زور ملی خاک قرضی چرخ گج اقتصاد، باورهای تلخ و کهنه گشتگی اجتماع. همه به هم میزنن و اینجا مورد اعتماد. سطحی تیرمه دستی ادعای اطلاع. که نه تو نه من مقصر نمودیم، که نبود و نگرد ما زخمی و کبودیم. که شعر منو تو شکل اشراح برکسازی بود، تو شکل رو به تمام دیجی حمید خارج. کردیم و خوردیم و آخم نگفتیم، تو کوره های گرمتر از آهن میپختیم. مثل تنهایی در شروعیه، هم خوبه هم بد، صبور و تکبر با آدم مای طور تا پچوری بکتر. نه قصه بلدی نه نه قصه ای، نه جنس تپری نه قسطی زنده. با بات را میره اما دلت کلیده، اخلاق همیشه رو شکلی تلت گیریده. تو دفتی پشت خاک خاطرات دلتنگ به پولی بر
میری نشنون کشی بره حرفی ولی خب میگی بزنم کشی تا صدای بلند باشه جای بلندتر فستلپی توی خونه با من قلولم داری رو همه کبودی یاد تو زیر لب میگی این تم جوونی هست